درود فراوان به دوستان خوبم، به کانال فیتنس روزانه در یوتیوب خوش اومدید. امروز قصد داریم از خواص فوق‌العاده یک دسر ایرانی صحبت کنیم که از دیرباز در منوی غذایی ایرانی ها وجود داشته. سمنو نه تنها در فرهنگ ایرانی بلکه در کشورهای حوزه کاسپین مانند ازبکستان، قزاقستان، آذربایجان، ترکمنستان و افغانستان هم جایگاه خوبی داره. این دسر شباهت زیادی به یک پودینگ محبوب در فنلاند و سوئد داره. از فنون مهم پخت سمنو اینه که به گندم فرصت جوانه زدن میدن و پیش از اینکه به سبزه تبدیل بشه از جوانه‌های تازه این اکسیر خوشمزه و مقوی رو تهیه میکنن. در این کلیپ به طرز تهیه این دسر میپردازیم و خواص فراوانی که برای بدن داره. سمنو حاوی مواد معدنی فراوانی مانند سلنیوم، فسفر، کرومیوم، روی، آهن، مس، کلسیم و انواع ویتامین های آ، ای و کا و گروه ویتامین های B1، B3، B5، B8 و B12 است. خاصیت اول سمنو سرشار از فیبره. این دسر سرشار از آنتی اکسیدان و فیبره و به همین دلیل مصرف اون سبب کاهش خطر ابتلا به سرطان میشه. این دسر همراه بادام و گردو سرو میشه که باعث میشه محتوای فیبرش بیشتر بشه. مادر تمام بیماری ها یبوسته و با برطرف شدن اون بسیاری از بیماری های دیگه هم بروز نمی کنن. فیبر موجود در این دسر حرکات روده‌ای رو افزایش میده و یبوست رو برطرف میکنه و بیماری های گوارشی رو هم بهبود میده. فیبر بالا باعث رفع سوی هاضمه هم میشه و هضم غذا رو هم بهتر میکنه. مصرف این خوراکی نقش موثری در درمان سرطان کلون هم داره. خاصیت دوم استحکام استخوان‌ها. کلسیم و فسفر جزو موادی هستند که در جوانه گندم به وفور یافت میشه و سمنو هم از جوانه گندم ساخته میشه. اگر با کاهش تراکم استخوان مواجه هستید، مصرف سمنو به شما توصیه میشه. بیشتر زنانی که در سن پایین باردار شدن و به سن یائسگی رسیدن با مشکل پوکی استخوان مواجه هستند. برای جلوگیری از پیشروی این بیماری و استحکام بیشتر استخوان‌ها، استفاده از سمنو میتونه مؤثر باشه. خاصیت سوم تقویت دستگاه ایمنی بدن. ایمنی بدن به عهده گلبول‌های سفیده و این گلبول‌ها برای ساخته شدن در مغز استخوان به مواد مغذی، ویتامین‌ها و پروتئین‌ها نیاز دارند. سمنو به دلیل دارا بودن مقادیر زیادی از مواد مغذی و ویتامین‌های مختلف در تولید هرچه بیشتر و بهتر گلبول‌های سفید موثره. با خوردن به اندازه سمنو به تولید گلبول‌های سفید در بدن و در نهایت به بالا بردن ایمنی بدن کمک کنید. خاصیت چهارم مفید برای پوست و مو و بهبود بیماری‌های چشمیه. مقدار ویتامین‌های آ و ای در جوانه گندم بسیار زیاده که این دو ویتامین در سلامت پوست نقش مهمی دارند. این ویتامین‌ها به حفظ خاصیت الاستیسیته پوست کمک می‌کنند و از پیری زودرس و چروک شدن پوست جلوگیری می‌کنند. همچنین روی هم در سمنو موجوده که در شادابی و لطافت پوست نقش داره. روی به رشد موهاتون کمک می‌کنه و روی سلامت ناخن‌ها هم تاثیر داره. ویتامین آ و ای در سلامت چشم‌هاتون رول مهمی رو ایفا می‌کنه و میتونن باعث بهبود بیماری‌های چشمی بشن. خاصیت پنجم سمنو مناسب در دوران بارداری و شیردهی و مفید برای نوزادان و کودکانه. خوردن این خوراکی به دلیل مواد مغذی فراوان برای پرورش جنین و سلامت اون در دوران بارداری توصیه میشه. سمنو مواد مغذی ضروری برای رشد نوزادان رو تامین میکنه و همچنین خاصیت زیاد کنندگی شیر مادر رو هم داره. این مواد مغذی باعث میشه جنین قوت بگیره و این امر میتونه در زایمان راحت‌تر مؤثر باشه. سمنو غذای مناسبی برای نوزادان 6 ماه و بزرگتر و همینطور کودکانه. این خوراکی میتونه مواد مغذی روزانه رو که برای رشد کودک نیازه رو فراهم کنه. فسفر موجود در جوانه گندم در سلامت مغز و رشد اون و بالا بردن ضریب هوشی کودکان مفیده. مزه شیرین سمنو باعث شده بین کودکان پرطرفدار باشه که این مزه شیرین کاملا طبیعیه و به دلیل جوانه های خود گندمه. خاصیت ششم بررسی چاقی و لاغری در اثر استفاده از سمنوه. مصرف کم این ماده خاصیت لاغر کنندگی داره.
چرا که حاوی مقادیر زیادی فیبره که جلوی اشتهای کاذب شما رو میگیره. اما اگر سمنو رو بیش از اندازه مصرف کنید و انسان بی‌تحرکی هم باشید، باعث افزایش وزن و چاقی میشه. پس فقط باید اعتدال رو در خوردنش رعایت کنید. خاصیت هفتم، بهترین مکمل غذایی برای ورزشکاران و بدنسازانه. ورزشکاران از مکمل‌های غذایی زیادی استفاده می‌کنند. این مکمل‌ها به دلیل اینکه منشأ غیر طبیعی دارند، عوارضی رو در مصرف کنندگان ایجاد می‌کنند. سمنو میتونه جایگزین خوبی برای مکمل‌های بدنسازی باشه و با ریز مغذی‌هایی که داره میتونه به رشد ماهیچه‌ها کمک زیادی کنه. همچنین به دلیل قند فراوان و طبیعی میتونه انرژی زیادی رو در حین ورزش کردن برای ورزشکاران تولید کنه و از خستگی بیش از حد هم جلوگیری میکنه. خاصیت هشتم، خواص سمنو برای بهبود و درمان بیماری‌های مختلفه. سمنو در بهبود بیماری‌های زنانه مانند نازایی، سختی زایمان و بارداری، بی‌نظمی عادت ماهیانه، مشکلات تخمدان و رحم موثره. همونطور که در بالا هم اشاره کردیم، سمنو میتونه به بهبود بیماری‌های دستگاه گوارش مانند سوء هاضمه، سنگ کیسه صفرا و یبوست کمک کنه. از خواص دیگر سمنو میشه به بهبود کندی ضربان قلب، تصلب شرایین و کلسترول بالا اشاره کرد. این ماده خوراکی باعث بهبود ورم دستگاه تناسلی، فسفات در ادرار، خون در ادرار و بهبود عوارض یائسگی میشه. بروز علائم بیماری‌های مانند کمخونی، دیابت، پرکاری تیروئید، سرگیجه، واریس، ضعف حافظه، یرقان و ریزش مو هم با سمنو کاهش پیدا میکنه. سمنو به دلیل داشتن ویتامین B فراوان از بروز افسردگی جلوگیری میکنه و مانع از جذب کلسترول و چربی میشه. این ماده غذایی حاوی آهن، اسید فولیک و ویتامین های گروه B و برای خونسازی و تنظیم هورمون ها مفیده و میتونه در رفع خستگی تاثیرگذار باشه. پس این ماده غذایی میتونه به درمان کمخونی هم کمک کنه. و اما مصرف زیاد سمنو مضراتی هم داره که در ادامه به اونها اشاره میکنیم. اول اینکه اگر این ماده غذایی رو زیاد مصرف کنید باعث افزایش وزن خواهد شد. درسته که سمنو باعث کم کردن اشتها میشه و از این طریق به لاغری کمک میکنه، ولی مصرف بیش از اندازش میتونه به دلیل داشتن قند و کالری بالا چاقی رو برای شما به همراه بیاره. به کسانی که مبتلا به دیابت هستند توصیه میشه از مصرف بیش از اندازه اون خودداری کنند. این ماده غذایی به دلیل قند ساده بالایی که داره سبب میشه قند خون به یک بار بالا بره. این عمل در بیماران دیابتی مشکلاتی رو به همراه میاره. سمنو حاوی مقدار زیادی آهنه که برای بهبود بیماری کمخونی مفیده، ولی مصرف بیش از اندازه این غذا باعث میشه غلظت خون زیاد بشه و در پی اون مشکلاتی رو برای شما به همراه میاره. و اما اشاره‌ای می‌کنیم به طرز تهیه خانگی سمنو. بهتر این غذا رو در منزل تهیه کنید چون نوع آماده اون که در بیرون فروش میره حاوی شکر و غیر طبیعیه. برای درست کردن سمنو باید گندم رو از 3 روز قبل در آب خیس کنید و طی اون چند بار آبش رو هم عوض کنید. وقتی نوک گندم ها جوانه زد، اونها را از آب خارج کنید و داخل دستمال خیس و تمیزی بریزید تا ریشه در بیارن. وقتی که ریشه گندم ها در اومد، اونها رو در چند سینی پهن کنید و پارچه خیسی روی اونها قرار بدین تا گندم ها ساقه نقره‌ای بزنن. وقتی گندم به این مرحله رسید، اون رو بکوبید یا چرخ کنید. بعد مقداری آب به گندم ها اضافه کنید و خوب مخلوطش کنید. گندم ها را از صافی رد کنید تا شیره سفید رنگی از پوسته گندم در بیاد. سپس آرد سبوسدار رو داخل قابلمه بریزید و شیره گندم رو به آرامی بهش اضافه کنید تا آرد در شیره حل بشه و به صورت مایع رقیقی در بیاد. قابلمه رو روی حرارت قرار بدین و مدام مایع رو هم بزنید تا به جوش بیاد و غلیظ بشه. وقتی آبش کشیده شد، مقداری آب سرد به سمنو اضافه کنید تا کمی خوش رنگتر و رقیقتر بشه. سپس سمنو رو در یک ظرف گود بریزید و به مدت 30 دقیقه در فر یا روی اجاق گاز با حرارت ملایم قرار بدین تا خوب دم بکشه. شیرینی سمنو از همون شیره سفید رنگ گندمه و هرگز نباید از شکر برای شیرین کردنش استفاده کرد. دوستان، اگر مطلب مفید بود حتما با دوستاتون هم به اشتراک بذارید و لطفاً ما رو هم از نظرات و دانسته های خودتون آگاه کنید. تا یک برنامه دیگه، خدا نگهدار همگی.